پند و اندرز. از هیچ نساز یک بت گر میل بتان داری، بر هیچ مپیچ تا جان از صاحب جان داری. از جان نبر اسمی تا بنده این جسمی، از دل نپرس حالی تا میل کسان داری. آزاد شو از جسمت تا تو همه جان گردی، جانان نشود یارت تا جسم گران داری. از کاه نساز کوهی، کوه ساخته ذهن است، از کوه بساز کاهی گر عقل کلان داری. با کس نکن خویشی کو محرم جانی نیست، با آن بشو همراز کو خویشی جان داری. تو محرم جانانی در آ به حرم جانا، پیش تو نگیرد کس تو حکم ز نهان داری. به خرد تعلق نیست عقلیست که ز جان جاری است، از جان تو بیندیش تا عمر تو ز جان داری. بگذر از این عالم قابل به تعلق نیست، آنجا بنشین خوش تخت کز آن تو نشان داری. هر مرحله از عمرت زیباست به خرد ورزی، از ماه چه کم داری تا پشت کمان داری. در جسم اگر پیلی ول کن که زمین گیری، دانم که به دل اما روحی تو جوان داری. محدود نبین خود را قادر تو به هر کاری، عاجز ندان خود را بی حد تو توان داری. تو علم به کران داری عالم به گمان داری، گر غور کنی در خویش بینی دو جهان داری. هم علم مکان داری هم علم نهان داری، آنچه به جهان داری از غیب به عیان داری. نادیده نگیر خود را تو نور مهان داری، از عالم نادیده تو فر کیان داری. با عشق بزی هر روز کان جوهر دادار است، بر سر بنه تاجی کز شاه شهان داری. این پند و اندرزها از غیب به مهر آمد، از عالم غیب است که تو علم بیان داری.